خیلی من معذرت می‌خوام اگر یکان ناهماهنگی پیش میاد به خاطر تنظیمات صداست. امیدوارم که مشکل حل بشه. شاعری ترانه دوست عظیم طاهر هجران است که هر جا هست ان شاءالله سر سلامت باشه. این کارم خودم ساختم، امیدوارم که مورد توجه شما قرار بگیره. همینجا افتتاح میکنیم. به شعر دقت کنید ببینید چقدر زیبا وصف عاشق و معشوق است که به هم دیگه در واقع عشق می‌ورزند. مرسی. چطور پاچیندموری دل از دل خانه شکندموری مرا بریو کدام لیده جای خوب رواج برداغ شندموری رواج برداغ شندموری مشندموری موری تگرشه موری تگرشه نخوری چشم بدن ناگلسه خواست شش تو لبه نامور که موری دنیا رو شموشه از نور که موری خواست شش تو لبه نامور که موری دنیا رو شموشه از نور که موری نفس نفس مشوم نزدیک که میگی زارک نفک مشوم دور دور که موری زارک نفک مشوم دور دور که موری موشه دنیا جلو موری تگرشه نخوری چشم بدن ناگلسه موشه دنیا جلو موری تگرشه نخوری چشم بدن ناگلسه دل جلو کده در جای خومیلی مردم آتمی چشمای خومیلی دل جلو کده در جای خومیلی مردم آتمی چشمای خومیلی شش دل میده یا سخت سری تو نشی زخمی که موری پای خومیلی نشی زخمی که موری پای خومیلی موشه دنیا جلو موری تگرشه نخوری چشم بدن ناگلسه موشه دنیا جلو موری تگرشه نخوری چشم